وارن بافت میگه مهمترین قانون سرمایه‌گذاری اینه که پولتو از دست ندی و بتونی سرمایه‌تو حفظ کنی. اون موقع است که تازه میتونی به سوددهی برسی. درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 2 جولای 2026 هست و روز پنجشنبه. ما از دیروز قانون چالش تک معامله ضررده رو اجرایی کردیم به خاطر اینکه حسابمون یه ذره داشت تو چالش میرفت واقعا و خب جواب داد. دیروز خیلی شیک تونستیم یه معامله بگیریم و همون یه معامله هم سودده بشه. خدمتتون عرض کنم که حالا تا زمانی که حساب برسه به یک روال عادی ما این چالش رو ادامه میدیم تا ببینیم که چطوری میتونیم پیش بریم. امروز اخبار NFP هم بود. من فکر میکردم که خب طبق روال باید جمعه منتشر بشه اما امروز منتشر شده و خب اولین جمعه هر ماه منتشر میشد همیشه. حالا این دفعه پنجشنبه منتشر شده و اینکه بریم اخبار رو بررسی بکنیم و ببینیم که بازار چجوری حرکت کرده. با من همراه باشید. خب عرضم به خدمت شما که اولین کاری که میکنیم اخبار رو بررسی میکنیم. بله میبینید که اخبار NFP چقدر هم پایینتر منتشر شده. اصولا وقتی که اخبار NFP پایینتر منتشر میشه به ضرر شاخص ها هست و همه احساس میکنن که قراره که نرخ بهره رشد کنه و حضورتون عرض شود که وقتی نرخ بهره هم رشد میکنه شاخص ها نزول میکنن و الان هم یه جورایی به ضرر شاخص هاست. ولی خب خیلی مواقع هم وقتی انقدر زیاد نزول میکنه و پایینتر اعلام میشه همه فکر میکنن که احتمالا نرخ بهره زودتر بخواد پایین بیاد و وقتی هم نرخ بهره بخواد بیاد پایین رشد چشمگیری شاخصهای سهام رو داریم. از اون طرف نرخ بیکاری به سود دلار بوده و کمتر شده یه مقدار جزئی و اینجام که راجع به همین نرخ بیکاری و اشتغال غیر کشاورزی صحبت میکنه. در هر صورت اخبار منتشر شده، بریم ببینیم که ریاکت بازار چجوری بوده. خب بله میبینید که بازار کاملا سعودی هست توی روزانه و دیروز که سقف تاریخی زد خیلی شدید، هم از همون جایی که ما معاملمون رو گرفتیم کلا صعود کرد و رفت سقف تاریخی زد و دوباره ریزش کرد و امروز هم خدمتتون عرض شود که صعود داره میکنه و اخبار NFP خدمتتون عرض کردم که چون خیلی پایین منتشر شده خیلی احتمال میدن که نرخ بهره بخواد، یعنی فدرال رزرو بخواد زودتر نرخ بهره رو بیاره پایین و نرخ بهره بیاد پایین شاخص‌ها میرن بالا. در صورت اخبارها توی بلند مدت بیشتر تاثیر گذارن و توی کوتاه مدت بیشتر نوسان میزنن. ما حالا توجه نمی کنیم، فقط عددش رو دیدیم که کمتر بود و کار خودمون رو میکنیم. کاملا بازار سعودیه و یک کندل سعودی خوب داره میزنه. بریم 4 ساعته رو نگاه کنیم. بله 4 ساعته من لگ مهمی که دارم اینجا هست، این لگ هست که حضورتون عرض شود که زیر 50% بود. البته دیروز که صعود کرد کامل این لگ رو ساخت دیگه، یعنی سقفش هم ساخت. منشأ حرکت اینجا بود چون این کندل نتونست که این کندل رو هانت بکنه و منشأ حرکت اینجا بوده. اینجا یه بار دیگه تستش کرده و رفته بالا و دوباره برگشته زیر 50% و خیلی محکم و قرص 50% شکونده و فعلا بالای 50%ش هست. الان توی این لگ هستیم و توی این رنج هستیم که ببینیم بازار چجوری میخواد عمل بکنه. حدوداً 12 دقیقه دیگه بازار باز میشه. بریم تایم 1 ساعتمون رو ببینیم. بله دیروز چه صعودی کرد، یه صعود فوق العاده ترتمیز کرد از همون جایی که ما گرفتیم. الان سقف و کف روز واسه من مهم هست. توی 1 ساعته لگ مهمم همین سقف و کف روز هست که سقفش هم همین با اخبار ساخت. این FVG اینجا رو کامل پر کرد
الان داره حالا به اصلاح انجام میده. اینجاها نقدینگی داره، میتونه که حمله بکنه. اینجا FVG داره، اینجا گره داره، اینجا اوردر بلاک داره. اما اوردر بلاکی نیستش که خدمتتون عرض شود که سقفی رو شکونده باشه تو 1 ساعته و میتونه که معتبر هم نباشه که به این نقدینگی های این زیر برسه. در هر صورت ما طبق روال کارمون رو انجام میدیم. اینجا دقیقاً همین اوردر بلاک 50% همین لگ هم حساب میشه دیگه. این لگ معتبریه، خودش روی لگ در نظر بگیریم یعنی اینجا میشه 50%ش، ولی این 50% میتونه که معتبر هم نباشه چون نقدینگی این زیر داریم. بریم تایم 15 دقیقه‌مون رو ببینیم. خب خدمتتون عرض کنم که توی تایم 15 دقیقه لگ اصلی من این لگ هست. این لگ اصلی من هست که برام خیلی معتبره. کف روز رو هم مشخص میکنم. چه صعودی کرد با اخبار و الان در حال حاضر این نقاط برای من مهمه. این نقطه میتونه مهم باشه به خاطر اینکه هم پوشانی داره با مووینگ اوریج، هم اوردر بلاکی هستش که الان تو 15 دقیقه چون ریزتر شدیم معتبر میتونه باشه چون باعث شکست خود این سقف شده. این خودش یه سقف بوده که این باعث شکست شده و این اوردر بلاک میتونه معتبر باشه. ولی خب توی یه ساعت مشخص نبود. توی یه ساعت اون لگه همون لگ بزرگ مهم بود که اینجا یه اوردر بلاک فقط بود. نقاط مهممو تو 15 دقیقه مشخص کردم. بریم تایم اصلی خودمون. قبلش معامله دیروز رو نگاه بکنیم. خیلی قشنگ نقدینگی رو برداشت. من وایسادم، تاییدیه گرفتم، با تاییدیه وارد شدم و اولین حرکت این حرکت بزرگ رو من اینجا گرفتم با تیپی 2 خوب. نقاط مهمم رو مشخص کنم: کف روز، سقف روز و این لگ به شدت مهم که منشأ حرکتش اینجا بوده. این لگ الان برای من مهمه. من روی این سطوح حرکت میکنم، کارم رو روی این سطوح انجام میدم طبق روالی که برای خودم درست کردم برای چالش تک معامله ضررده. فقط روی این سطوح من کارم رو انجام میدم، فقط روی این سطوح انجام میدم. الان این کف دیگه برای من مهم نیست و این لگ رو اصلا در نظر نمیگیرم. لگ مهم من این هستش و منتظر میمونم که ببینم بازار به این سطوح من چه ریاکتی میده. سقف تاریخی رو من مشخص میکنم. این سقف تاریخی هست که دیروز تاچ کرد که میشه سقف همون دیروز و میتونه که به شدت مهم باشه. اینجا FVG داریم، میتونه که به این ریاکت بده، میتونه هم اصلا اهمیت نده و بره بالا. در هر صورت من روی سطوح خودم سعی میکنم که کارم رو انجام بدم. حدوداً 7-8 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من نقاط رو مشخص کردم، تحلیل رو انجام دادم. فعلا استاپ میکنم ویدیو رو. با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. بله، درود مجدد خدمت دوستان. میبینید که خیلی سریع اومد بالا. من حالا چیزی که میبینم اینجا نقدینگی های بالا برداشته شده. فکر کنم حالا خیلی قدرت بخواد داشته باشه که سقف جدید بزنه و داره نشون میده قدرتشو. ولی خب نقدینگی پایین هم داریم دیگه، یه مقدار باید صبوری بکنیم. اینجاها یک گره داریم، هم تو تایم 15 دقیقه برنا کنید FVG رو گره داریم، ولی خب خیلی پرقدرت داره میره. 1 ساعته که اصلا رفت بخوره البته به ریجکشن بلاک. خب رد کرده دیگه. من فعلا اینجا ببینم که چجوری حرکتش. خب اینجا یه ذره صبر میکنم من. 50% کندل قبل رو شست اومد پایین قشنگ. الان در حال حاضر این سقف برای من مهمه و این کف، این لگ مهمه من الان. من روی این 2 نقطه الان کارم رو میتونم انجام بدم چون پایین نقدینگی داره. اخبار NFP هم به ضرر شاخص ها هست. حالا یه سری اخبارهای دیگه هم میتونه قاطیش بشه که حالا این صعود کرده، ولی میتونه این صعود نوسان باشه، میتونه حمله کنه پایین، خیلی کارا میتونه بکنه دیگه. ما حالا طبق دیدگاه خودمون منتظر میمونیم.
ببینیم که چه ریاکتی رو سطوح ما میده، اونجا وارد عمل میشه. اینجا دیگه اومد نکنین این بالانسی که انجام داده بود و بالانس کرد. دیگه الان اگر بخواد بره بالا دیگه میتونه بره بالا. سقف تاریخی هم هست. ببینیم که خب تا اینجاها میده تیپی ما رو حدوداً. بذاریم ببینم. نه البته تا اینجاها میده تیپی ما رو اگر که رو سقف بخوایم بگیریم، ولی خب باز هم معلوم نیست. بذاریم ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. یکی از مهمترین اخبار فورکس منتشر شده، اخبار NFP. میتونه همینجا به همین شکل نوسان بزنه دیگه، چون حرکت زیاد کرده میتونه فعلا همینجا اصلا نوسان بزنه. میبینید رسید به این FVG و این گرهی که خدمتتون عرض کردم تو 15 دقیقه. اینجا رو هم آپدیت میکنم من. توی 1 ساعته هم رسید به ریجکشن بلاک. اینجا ریجکشن بلاکه و میتونه که پرت بکنه به سمت پایین قیمت رو، ولی قیمت قدرتش زیاده. حالا نمیدونم میخواد بیاد پایین. اگرم بخواد بیاد پایین که باید بیاد این نقدینگی های این پایین رو برداره. ما دیگه اولویتمون اول حفظ سرمایه‌مونه. به این FVG رسید. یه FVG دیگه این بالاش هست که میتونه باش بازی بکنه. البته اگه پرقدرت بره بالا که فکر میکنم دیگه به سقف برسه. هنوز نتونسته کندل قبلش رو کفش رو بزنه. این FVG معتبره. این اوردر بلاک هم خیلی معتبره. بله الان زد کفش رو. خب ببینیم به این اوردر بلاک چه عکس العملی میده. هنوز نرسیده بهش، یه ذره ریاکت بهش داد. میبینین نرسید بهش ولی ریاکت رو بهش داد. خب کندل سعودی بست. ببینیم این کندل چطور ادامه حرکتش رو میره. خب داره میرسه به سقف. زورش اونجوری که باید باشه نیست. من احساس میکنم که تشنه این نقدینگی های این زیره. نکنین این لگ چقدر قوی بود، اصلاحش به سقف قبلی نرسید، ولی این لگ رو نگاه کنید اومد قشنگ تا سقف که رد کرد که هیچی، تا نزدیک این کف اصلاحش هم رسید. یه ذره زورش کم شد، ولی بازم باید ببینیم چه کندلی میبنده. این مهمه. خب داره میاد بالا، ما آماده میشیم. خب سقف رو زد. بچه من وارد یک معامله خرید میشم دیگه. این تک معامله من هست. ببینیم این کندل چطور بسته میشه. بله یه ذره حالا قدرت ایستاد. اینجا الان به FVG رسید. بعد دید این FVG چی کار میکنه. به سقف که برسه تیپی 1.5 من رسیده. من ریسک فری میتونم بکنم حالا تا به تیپی 2 من برسه. بله 42.31. بله من الان میتونم تیپیم رو بذارم نزدیک تیپی 1 ما هست دیگه. معامله هست که انجام دادیم. امیدوارم که برسه به تیپیمون دیگه. نرسیدم دیگه. تک معامله‌ای بودش که ما انتخاب کردیم. چالش تک معامله ضررده. خودمون رو فیلتر کردیم تا ببینیم که چه پیش میاد. نزدیک سقف هست. اینجا نزدیک تصفیه حساب هست و میتونه که قیمت رو هول بده به سمت پایین. هم دیگه راحت هم دیگه با معامله مشکلی باش ندارم دیگه. حالا اگر
ضرر بشه، دیدگاه من دیگه اشتباه بوده، اگر سودم بشه که دیگه حرکت هم حرکت درستی بوده. طبق دیدگاهی که داشتم بازار باید صعود کنه تا اون تیکه‌ای که من میخوام، یعنی احتمالاً سقف رو هانت بکنه و از سقف تاریخی بزنه. دیگه این نظر منه، میتونه نقض بشه به راحتی و قیمت بیاد پایین. من دیگه طبق پلنم بیننده هستم. تیپی 1.5 ما رد کنه، ما میتونیم که ریسک فری بکنیم، یعنی بالای این سقف برسه من ریسک فری میتونم بکنم. بله حدوداً رسیده، من ریسک فری ما انجام میدم. دیگه ریسک فری کردیم، بخواد برسه میرسه و اگر که زورش هم نرسه که میاد پایین دیگه، ریسک فری ما رو میزن. بله سقف تاریخی زد، تبریک مجدد به دوستان. داو جونز سقف تاریخی زده و پرقدرت، همچنان شاخص ها پرقدرت دارن به حرکت صعودیشون ادامه میدن. ذات شاخص ها سهام کلا صعودیه دیگه. بله بریم ببینیم که تاچ میکنه یا نه. میریم برای تاچ شدن. 40 ثانیه دیگه این کندل بسته میشه. حالا منتظر میمونیم دیگه تا تیپی ما رو بزنه. به نزدیک تیپی 2 ما رسید، اومد پایین. ما راحتیم باهاش، بیاد اصلا ریسک فری رو بزنه، اصلا دیگه اهمیتی نداره. طبق پلن دست نمیزنیم بهش تا ببینیم که تکلیفش رو میخواد چجوری مشخص بکنه. بسیار پرقدرت و بسیار راحت دومین روز چالش تک معامله ضررده بسیار زیبا تونست 2 تا دیگه از ضررهایی که این هفته کرده بودیم رو جبران بکنه و اون حالت دست بیقرار ما و اون حالت استرسی بودن رو کاملا مهار بکنه. فعلا باید همینجوری ادامه بدیم که این تو ناخودآگاهمون بشینه. این هم از معامله امروز. امیدوارم که لذت برده باشید. بله دیدید که دومین روز چالش تک معامله ضررده باعث شد که ما بتونیم این معامله سودده دیگه داشته باشیم. اسمش ضررده هست ولی معاملات سودده به ما هدیه میده و همچنان ادامه میدیم. با آرامش سعی میکنیم که درست و منطقی معامله بکنیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و همون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.